حال چطور؟ ولی شامی رو هیچ وقت نمیبخشم. الان همه چی فقط دست عمو شفیعه. اون باید راضی، وگرنه مشکل میشه. مامان یه بریم برای زندگیش التماس کنیم. نه مادر جان، وقتی پسرتون قتل کرد شما کلی آب رو خونش ریختی و همه رو شستی. فردا انقدر قضیه دهن به دهن میشه که کل شهر شاهمیر ممکنه زندگیش نجات پیدا کنه. آبروی هوری بر نمیگرده. شفیع داره به هوش میاد. یه چیزی میگه. جمال، بگو دخترم، بگو عزیزم. جمال، بگو، حرف بزن، ها؟ بگو، هنوزم وقت هست. بهتره دهنتو باز کنی. حرف گوش نمیده. از نظر شرعی من زن کسی دیگه. لطفاً منو ببخش. بگو. جمال اومده بود به خوابم. اگه اون مرده نه دخترم، اون خوبه، اون زنده است. دخترم اون توی بخش دیگه است. تو فقط خوب شو، ما میبریمت پیشش. اون کجاست؟ هوری کی؟ شامیر. قربان، عقلش اومد سر جاش. هنوز چیزی نگفته قربان. باید از زبونش بیرون بکشی. ما که از این گنده ترش هم به حرف آوردیم. به هم بگو پسر. یعنی تو باید بگی. چرا؟ آخه چرا داری به این تن نحیفت اینقدر ظلم میکنی پسر؟ چیزی به جز این نداری. زوداش بگو.
چی بگم؟ حقیقت رو بگو. حقیقت همینه. نه نه، این حقیقت نیست. باشه پس بهتون دروغ میگم. قربان، تماس گرفتن گفتن دختر به هوش اومده. تا وقتی که من برگردم فکراتو بکن که چه دروغی میخوای به هم بگی. بله جناب سرهنگ. سلام قربان. علیکم السلام. حال سرکار خانم چطوره قربان؟ خدا رو شکر. قربان اگه شما اجازه بدین میخواستم ازشون شهادت بگیرم. پسر شهادت داده؟ بله خب اون به جرمش اعتراف کرده، ولی قربان جزئیاتو به ما نگفته. خیره، من ازش در میارم. شما چه جزئیاتی میخواین؟ قربان ما راستش قربان 2 شاهد داریم. یکیشون نگهبان پارک و اون یکی هم برادرشه. قربان اگه اون 2 توی دادگاه بزنن زیرش و مجرم به جرمش اعتراف نکنه پرونده ما خیلی ضعیف میشه قربان. برای یه ادعای قوی قربان خیلی مهمه که یه حرف پخته بزنیم. برای همینم قربان شهادت دخترتون خیلی مهمه. بقیه شو دیگه خودم یه جوری از حلقوم پسره میکشم بیرون. شما فعلا این 2 کار رو ولش کن. بله؟ دختر من حالش خوب نیست، نمیشه ببینیدش. از طرف دیگه هم اگه از فوت اون پسره خبردار بشه معلوم نیست که حالش چقدر بد شه. بله چشم قربان، هر طور صلاح میدونید. ممنون. به شهلا زنگ زدی؟ با چه روی زنگ بزنم؟ تقصیر تو چیه؟ شوهرت که طرف اونا وایساده. جرأتشو ندارم. زنگ بزن من حرف میزنم. زنگ بزن دیگه. اون زنده است. نجات پیدا کرده. دیگه بهتر خوشحال نباشین. ربیه زنگ بزن. زنگ بزنی چی بگی؟ برو رو در رو ببینشون. با تو دارم حرف میزنم. برو حاضر شو. من جایی نمیرم. آتیش بپا کردی. من خاموشش کنم؟ شما هم نرو. پسرتو انداختن زندون.
بذارید بمیره. تو واسه چی نمیمیری بدبخت؟ مادری که مرگ بچه‌شو بخواد مگه زنده است؟ زبونت لال بشه، ذلیل بمیری. از لجه من اون پسر جوونو نفرین میکنی؟ چه لجی با شما دارم؟ بگو مادر جان، شما مشکلت با من چیه؟ مگه چی کار کردم؟ همین از تو میپرسم. من چی کار کردم که خودت آتیش میزنی و شرارشو میندازی سمت من؟ خدا برای کسی نیاره. آخه اون بچه پاره تنمه. یادگاری غلام رسول من خیلی عزیزه. تو داری نبش قبر میکنی، بعد من جیگرم داره میاد تو حلقم که الان اون بچه تو زندان چه حالی داره. بیا با من، بیا بریم برای زندگیش التماس کنیم. نه مادر جان، وقتی پسرتون قتل کرد شما کلی آب رو خونش ریختی و همه رو شستی، ولی من همچین کاری نمی کنم. چی کار میکنی؟ بخیهات باز میشن. ببینه شفیع داره چی کار میکنه، میخواد بلند بشه. خب ولش کن، اتفاقا خوبه یکم راه بره. این میخواد خیلی راه بره شفیع. باشه، یکم آفتاب بخوابه خودم میبرمت تا بیرون راه بری. من میخوام برم پیش جمال. خب باشه، من میبرمت پیش جمال. شب میریم. باید از دکتر بپرسم، چون نمیدونم تو این وضعیت بذاره از بیمارستان بیرون بری یا نه. عروسک من چطوره؟ جمال چطوره؟ خوبه. خوبه. دروغ؟ نه، همین الان پیشش بودم. اگه خوب بود میومد منو ببینه دیگه. آره، خب اونقدرام خوب نیست که بتونه راه بره و بیاد. ولی حرف که میتونه بزنه. آره، چرا نتونه؟ من این دفعه که رفتم ببینمش بهت زنگ میزنم. شما واقعا به هم دروغ نمیگی؟ نه دخترم، آخه برای چی دروغ بگم؟ آقا لطفاً آقا اجازه بدین یه لحظه، فقط یه لحظه. آقا لطفاً آقا اجازه ندارید برید تو آقا. باشه. نرید تو. بذار بیاد. بفرمایید. ماشاءالله، خدا عمر طولانی بهت بده. قیصر، یه لحظه بیا بیرون، یه حرف مهم باهات دارم. برات کلی دعا کردیم، نذر کردیم، صلوات فرستادیم. برای همینه که الان اینطوری نشستی.
خیلی زود با پاهای خودت میری خونتون. قیصر بیا. چی شده عمو شفیع؟ چرا اینقدر شاکی؟ یعنی چی که چرا؟ یکی دیگه شلیک کرده سیلیشو من بخورم؟ دختر من تیر خورده. حالم اصلا خوب نیست. حال هممون بده عمو شفیع. حال بدی شما واسه خودتون. گوشتو نمیشه از استخون جدا کرد. من هیچ نسبتی با شماها ندارم. شما چی میخوایی؟ ما طرف شاهمیر رو بگیریم؟ شما تنها میشی. تو تنها بودی، ما طرف شاهمیر بودیم. اون وقت نه این وصلت جور میشد، نه همچین روزی میومد. این اتفاقا به خاطر شاهمیر نیست، به خاطر هوریه. تو خونه که نزدتش، بیرون با یه غریبه نشسته بوده. قیصر، من اینو نمیگم کاری که شاهمیر کرده درست بوده، اینم نمیگم که خدای نکرده هوری داشته کار بدی میکرده. فقط بهونه‌ای که باید جور میشد شد. اگه ما واقعا طرف شاهمیر بودیم نمیگفتیم هوری مریضه و برم براش نذر کنن. جنجال به پا میکردیم، طایفه رو صدا میکردیم، غیرتمون رو نشون میدادیم، آبروی شما رو میبردیم و سر خودمون رو بالا میگرفتیم. چی میگفت؟ هیچی. من میدونم. ولی شاهمیر رو هیچ وقت نمیبخشم. آقا الیاس، آقا الیاس، این کار فقط از شما برمیاد. توی این مورد هیچ کاری نمیتونم بکنم. پولش چقدره؟ خودم همش رو میدم. بی خانواده نیست که هر کسی بیاد ببرش. کی به خانوادش کار داره؟ پلیس. خیلی هم توی این مورد سخت گیرن. هر قدر فاصله بگیری برات بهتره دختر. هوری داری چی کار میکنی؟ دخترم حالت خوب نیست، دراز بکش لطفا. مشکلی نیست. چی کار میکنی؟ بخیهات باز میشن. ببینه شفیع داره چی کار میکنه، میخواد بلند بشه. خب ولش کن، اتفاقا خوبه یکم راه بره. این میخواد خیلی راه بره شفیع. باشه، یکم آفتاب بخوابه خودم میبرمت تا بیرون راه بری. من میخوام برم پیش جمال.
خب باشه. من میبرمت پیش جمال. شب میریم. باید از دکتر بپرسم، چون نمیدونم تو این وضعیت بذاره از بیمارستان بیرون بری یا نه. آره باشه، بعداً میریم. دراز آره، بکش. آفرین. آره. بخواب بخواب. آروم عزیزم، آروم. اگه اجازه ندی من بازم میرم. عمو شفیع. شفیع، وای شفیع، چی شده پسرم؟ چی شده آخه؟ یعنی چی شده آخه؟ چی شده آخه؟ کی ما رو چیستد شفیع؟ بیا منو ببر پیش دخترم شفیع. نه مادر جان، اون نمیخواد کسی رو ببینه. مگه میشه؟ دختره نمیخواد مادرشو ببینه؟ مادرش پیششه الان. انگار تو منم مجرم میدونی. ها؟ شما که هیچی مادر جان، ما هممون مجرمیم. بلایی که سرش اومده هممون توش مقصریم. ببین شفی، من میدونم تو الان عصبانی هستی. قصه اولاد پدر و مادر رو از پا در میاره پسرم. همچین غم بزرگی مارم تیکه تیکه کرده. 3 روز اجاق رو روشن نکردیم. همین جوری فقط داریم دور خودمون میچرخیم و زار میزنیم و برای سلامتیش دعا میکنیم. شما فقط براش دعا کنید مادر جان. ما از شما چیز دیگه ای نمیخوایم. به خاطر اون بدبخت داری منو دور میندازی؟ من و تو با هم مادر و پسریم، نمیتونی نسبتو از بین ببری. من الان فقط یه نسبت رو میشناسم مادر جان، نسبت پدر و دختر. جز این هیچی دیگه نمیدونم. پس بیا منو بکش، بیا خفم کن، برام قبر بکن، بعد میذارم فاتحه‌مو بخونی. این نسبت مگه نابود میشه؟ الان به زور رو پاهم وایستادم. اصلا نمیدونم چی داره نابود میشه و چی داره درست میشه. خب منم اومدم سر پا نگهت دارم. اومدم یه ذره از غصه هاتو کم کنم. شما فقط برید دعا کنید. کار دیگه ای هم ازتون بر نمیاد. وایسا شفی. تو الان داری فقط زخمای هوری رو میبینی. به آبروش فکر نکردی. این یه دعوای معمولی نیست که بگی شوهر باید از اشتباه زنش کوتاه می اومده. شاهمیر که گند زده، هممون رو سیاه کرده. ولی آخه اینو باید به کی بگیم؟ فردا انقدر قضیه دهن به دهن میشه که کل شهر میفهمن. شاهمیر ممکنه زندگیش نجات پیدا کنه، آبروی هوری بر نمیگرده. عمو شفیع، برای همین هی میام به پاتون میافتم. ما نگران شاهمیر نیستیم، ما به فکر هوریم. شاهمیر که بالاخره بالای دار میره و میمیره، ولی هوری
تا عمر داره از مردم زخم زبون میشنوه. شما چی میخواین؟ که من شاهمیر رو ببخشم؟ نه، شاهمیر رو اصلا نبخشیم. شما هم ببخشیدش، ما نمیبخشیم. فقط میخوایم که این موضوع به جای دادگاه توی خونه حل بشه. اختیار با خودتونه. هر طور که دلتون میخواد تنبیهش کنین. اختیارش با من نیست، با حوریه. خودشم تصمیم میگیره با شاهمیر چی کار بکنه. آره خدا رو شکر امروز خیلی بهتره. یه ذرم راه رفته. آره خیلی خیلی ازت ممنونم. فقط برامون دعا کن. آره باشه. خداحافظ. خداحافظ. کی زنگ زده بود؟ آبجی سمیرا بود. میگفت اگه بچه‌ها امتحان نداشتن فوراً میومد پاکستان. بابا جان عزیزم، با دکتر صحبت کردی؟ تا وقتی مرخص نشدی اجازه نداری از بیمارستان بری بیرون. اشکالی نداره، 2-3 روز طول میکشه، بعدش خودش میاد ملاقاتت. برای چی اینقدر بهونه میاری؟ راستشو بخوای خودت که میدونی دکتر چه آدم سختگیریه، ولکن نیست. میشد ازش عکس بگیری یا تماس ویدئویی بگیری باش. دیگه حداقل میشد پشت تلفن صحبت کنی. شما فقط داری بهونه میاری. برای چی باید بهونه بیارم؟ منم دارم همینو میپرسم بابا که برای چی اینقدر بهونه میاری آخه؟ یه بار میگی حالش خوب نیست، یه بار میگی خودش میاد منو ببینه، یه بار اینطوری، یه بار برای چی نمیگی حقیقت چی آخه؟ چیا ازت مخفی کنم آخه؟ اصلا اون بره به جهنم. شفی؟ آره پس چی بگم؟ این وضعیتی که این داره به خاطر کیه؟ آبرویی که ازمون رفته به خاطر کیه؟ به خاطر اون چرا دروغ بگم؟ اصلا بره بمیره. شفی این حرفا چیه میزنی؟ هوری من با دکترت حرف میزنم. چرا نذاره دخترم بره؟ تو با من بیا. گفتم با هم بیا. تو چت شده؟ برای چی با هوری اینطوری حرف میزنی؟ خب چی بگم؟ پس برو بگو که اون تو سردخونه افتاده. اون نیست که تو سردخونه است. اونجا جنازه آبروی ماه که افتاده. به زودی هم دفن میشه. خونمو میخوره. ولی چاره ای ندارم، کاری ازم بر نمیاد. به جز درمون زخمای دخترم کار دیگه ای ازم بر نمیاد. هیچی. شفی الان باید به فکر درمونش باشیم. باید مراقبش باشیم. خواهشاً یکم خودتو کنترل کن. این قضیه خیلی برای هوری سخته. لطفاً درک کن.
هوری چطوره؟ حالش بهتره. خدا رو شکر. شعلا کسی اجازه نداره ببیناتش. ولی من هوری رو نه. اومدم شما رو ببینم. بگو چی کار داری؟ یه کمکی ازتون میخوام. آقا جنازه جمال هنوز تو سردخونه است. خب برش دارم ببرم خونم؟ نه، من فقط میخوام ببرمش خونش. ببرش؟ چرا به ما میگی؟ ولی من نمیتونم جنازش رو تحویل بگیرم. نمیتونم مادر پیرش رو از روستا تا اینجا بکشونم. خب من چیکار کنم؟ آقا شما اگه فقط یه زنگ بزنید کار من حل میشه. این قضیه هیچ ربطی به من نداره. ربط که خیلی داره. اون به خاطر دختر شما کشته شده. ما مزخرف نکن. دختر من به خاطر اون تیر خورده. اگه قبول ندارین بحثش جداست. ولی دقیقاً همینطوری شده. گم شو از اینجا برو وگرنه تو رو هم درگیر این پرونده میکنم ها. اگه منو درگیر این پرونده کنید برای خودتون بد میشه. داری تهدیدم میکنی؟ نه آقا، دارم حقیقتو میگم. شما اگه کمکم نکنید خودم تو این پرونده وارد میشم. پلیسم دوست داره یه چیزی بگم. بهشون بگم که اصل ماجرا چی بوده. اومدی باج بگیری؟ نه آقا، فقط اومدم ازتون خواهش کنم، ازتون کمک بخوام. دختری بی شرف. شفیع تو ساکت شو. تو ساکت شو لطفاً. مریم تو برو، خودم باش حرف میزنم. برو. وایسا مریم. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.